آمدتون در خانه استاد صدرالدین عینی. من در همین حولی اساسگذار ادبیات نوین تاجیک صدرالدین عینی سالهای دور و دراز زندگی کردند و تمام اثرهایی که در دنیا مشهورند در همینجا در شهر سمرقند نوشتند. خانه استاد عینی به مناسبت 90 سالگی زادروز عینی 19 می سال 1967 سال شده است که من قریب 60 سال است در این موزه برای مهمانان شده است. در حولی خانه موزه استاد عینی در حولی یکم باشد مجسمه ای که از مرمر سفید شکلی و جشن 100 سالگی عینی سال 1978 سال شده بود. من 46 سال است که این مجسمه در همینجا. اینجا اکنون فاز ما نویگیری اینجا به کمتر زمینش ملایم شده است. چطوری پیدا شده برای جای هیکلمون دیگر همون پدرسیده من بالاتر میگه میان جبه مرمری از رنگی خاک رنگن نترنیز پسته مید یعنی استواره که من نسوی از یک دوستی بعد از مجسمه این استاد عینی در کجا در دیگر چه من در یونی اون میکوچونه. خب در این عینی یکم باشد عینی شرقی خانه موزه استاد عینی دو ایوان عبارت شده و 8 خانه ها دارد. قسم یکمی حولی خانه های ارکیتکتوری اصلی نیست. قسم دیگری حولی باشد از خشت ساخته شده. این اول های اصلی نیست. سالهای 1937 ساخته شده. در قسم یکم 4 خانه عبارت است. در قسم دیگری هم 4 خانه. خانه کاری با دهلیز است و مهمانخانه با دهلیز کلان. در قسم دیگری باشد زل کلان، خوابگاه استاد عینی و خانه کاری دیگری که با دهلیز است جای شده است. در خانه این خانه موزه دو ایوان دارد. این ایوان های غربی شکل می‌گیرد. در ایوان یکم زادروز عینی صدرالدین عینی 15 اپریل سال 1878 در ولایت بخارا شمال دشتوانی قشلاق ساختری به دنیا آمدند. یکی صورتهایی که می‌بینید زادگاه عینی در بخارا و دو صورتی که در اینجا جایگیر است این مسجدهایی در بخارا بودگی همین نزد مسجد بودگی مکتبی کهنه و عینی تحصیل دوره بچگی عینی همینجا گذاشتیم. ولی حالی همین خانه موزه و مکتبی به نام شکلی مکتب‌هایی که در سالهای ریولیوسی سالهای 1917 تا سالهای 1920 سمرقند و مکتب‌های متد نوی که به نام شکلی بود. من اینجا 5 شبکه برای معلمانی که و همین مکتب رهبری می‌کردن من اینجا دنبال شکلی میانجا و معلمانی که در همین مکتب و مکتب بچگان تعلیم می‌دادن. اینو یعنی استادانی مکتب بچه‌های خردسال بودن. من در این 3 بینایی که شما اینجا می‌بینید این بیناهای کهنه در شهر سمرقند جای شده که در این بیناهای کهنه گازیت و ژورنال‌های در سمرقند چاپ شده شعله انقلاب، آواز تاجیک، مهنت کشلر تالوشی، قطولوش این دو زبان و هم زبانی ازبکی هم زبانی تاجیکی چاپ می‌شدگی. همین گازیت و ژورنال‌ها با استاد عینی و 2 زبان هم شعرها هم مقاله‌های خودشون رو چاپ می‌کنند. برای همین هم من 3 نمودی صورت‌هایی که شما اینجا می‌بینید این نمودی تیپوگرافی میگیم نمودی که گازیت و ژورنال‌ها چاپ می‌شدگی بیناهای کهنه سمرقند. اوجا هستن این بیناها خادمانی ها این بیناها هستن. این خادمانی مطبوعات من در سمرقند چاپ می‌شدگی همون وقت گازیت و ژورنال‌ها ژورنالیست‌های رسمشون پستش باشد من اینجا امضای استاد صدرالدین عینی دوستی عینی جشن 100 سالگی به 78 سال آورد ساخته شدگی و
صدرالدین عینی هنگامی دمگیریشون همین حولی دونمودی همین حولی ها و دو صورتی که اینجا میبینید از کتاب های استاد عینی این حجتی برای خرید و فروش همون حجت های همون دوره سالهای اصلی 19 دو صورتی که میبینید اینجا صورت های از اثرهای عینی هم رومانی قلومون پس به بالا از مارکی سکور ایلوستراتی حجوی بیستی مشکین سال 1937 سال با استاد عینی توفه کردگی از شعر نوایی هیکلشون با موزه عینی با صدرالدین عینی باشون توفه کردگی این اثری البته کلاسیک صدرالدین عینی چی فردوسی جامی نوایی ابن سینا ولی این کلاسیکون شاید نویسنده اثرشون کتابشون بسیار میخوندگی چون که از اصلی 10 سال شده تو اصلی کتابشون تو بیستم اصل بودگی من همین شاعر نویسنده هایی که آسیای میانور و دیگر بیابا ایجاد کردگی نه بلکه فقط از آسیای میانور بلکه من آذربایجان میزون گنجوی دیگر همین اصلشون خونده اصلا مطالعه کرده چون که بسیار وای میکنند که فکر میکنند که مدرسه و مکتب‌های کهنه فقط درباره علم درباره دین درس میدادگی گفته نه بلکه من از متماتیکا از زبان ادب و ادبیات هم درس‌های و ادب گذشتگی صدرالدین عینی مکمل چون که دوره کودکی صدرالدین عینی بسیار سخت گذشتگی من همین برای کتاب خوندن کسب پولشون نبوده که کتاب خریده خوندن چون که صدرالدین عینی شما با چه خیلی معلوم است 11 ساله از پدر و مادرشون یتیم موندگی کسلی و بوی که همون آسیای میانه به اومدگی بود عصر 19 با 40 روز به هم پدرشون هم مادرشون اولام گذشتگی صدرالدین عینی 11 ساله اکنون فرزند یک تصور کنید که چخیلی وای آدم بچه işkemaş baygada geçmiş baygada geçti korkam konda geçti korkam bilirsiniz برای همون هم همین خیلی قیمتی هم خیلی برای سرشون گذاشته صدرالدین عینی دوستون من جوره هایی که همون هم قشلق بودن کشته بودن نزدیک ویکی بودن همون نوع خونشون با خدمت که در اختون خورشون کرده همون کتابایی که میخوندگی این البته مکتبی کهنه بخوندگی چون با وی راستی وقتشون با مرکزی بخارا اومده یک چند مدرسه هایی در بخارا بوده مدرسه های میر عرب حاج زاخی بدربیک آلینجان کوکنتوش بر این مدرسه ها صدرالدین عینی سالهای دور دراز تحصیل گرفتگی چون که یک از مبلغ نداشتن که یک بار این 5 سال مدرسه های ختم کنند برای همین هم 4-5 سال مشقت و کارهای قیمت کرده کمتر مبلغ جمع کرده استوده چون بعد اگر یک سال مدرسه میر عرب خوندگی باشن یک سال حاج زاخی یک سال بدربیک همین خیلی حیاتی استاد عینی بسیار سخت بسیار تلخ گذشتگی که تا 40 ساله بودن که صدرالدین عینی حتی خانه‌دار نشده همین فقط برای علم آموختن مشغول بودگی و البته شما معلوم این صدرالدین عینی تا 40 ساله بودن شاعر بودن پس اولی نظم نویسی به دست نزدن و پس از 40 ساله بودگیشون در شهر سمرقند اومده همین جبه همین سمرقند خانه های دوستاشون به اول 6 سال اجاره بشتگی سونیتر و کمتر پول مبلغ جمع کرده همین حوالی بیم اول این حوالی کامل بای اجاره بشته سونیتر خریده گرفته این سال 1923 و سامون صدرالدین عینی مجبور میشوند که از نظم و نثر گذارن چون که اون چیزی که صدرالدین عینی دیدن در حیات اون چیزی که اکنون فقط شعر کردی نوشته و هموندا نموشده چون که اینکه از اکنون کتاب نوشته یعنی پویستی رمان ها نوشتن به دست دادن و البته تمام اثرهای کتاب‌هایی که من اثرهایی که عینی پویست و رمان‌های صدرالدین عینی پس از ریولوسی اکتبری سال 1907 در شهر سمرقند نوشته است این چی مکتبی کهنه مرگ سکور جلادان بخارا آدینه رمان‌های داخونده هولمان و البته یادداشت‌های استاد عینی در همین حوالی برای همین هم در ایوان دویم اینجا خواستیم ببینیم همراه شما اثرهای کتاب‌های صدرالدین عینی دیده مکاوش رسام سمرقندی بهرام صفازاده کشتن بازم همراه شما ما خانه کاری استاد عینی می‌بینیم که خانه کاری و صدرالدین عینی کدوم رمان کتاب‌هاشون نیست که و
با کدام نویسنده و شاعری نویسنده بود در همینجا واقع دیگه فوتوسورت های استاد عینی واقعی عینی با شاعر عالم و نویسندگان.